درود و مهر بیکران بر شما. میخوایم در رابطه با فانکشن ژنراتور با هم صحبت کنیم. این دستگاه از شرکت پیکتک هست. مدلش 4121 هستش. میخوایم تنظیمات و گزینه‌های این دستگاه رو با هم بررسی کنیم. یک اسیلوسکوپ هم قرار دادم که اونم مال شرکت پیکتکه و میخوایم شکل موج رو همزمان اونجا ببینیم. علاوه بر اون 2 مولتی متر گذاشتم. یکی در حالت DC، یکی در حالت AC. یعنی شکل موجی که تولید میشه هم شما شکلش رو میبینید، هم ولتاژ DC و هم ولتاژ AC. هدف اینه که ما وقتی با مولتی متر یک سیگنال رو اندازه میگیریم آیا اصلا درسته؟ اعدادی که نشون میده صحیحه یا نه؟ ولتاژ گیری با مولتی متر روی سیگنال اصلا چجوریه؟ و چرا باید حتما از اسیلوسکوپ استفاده کنیم؟ دوستانی که حرفه‌ای هستن اصلا نیازی به دیدن این ویدیو ندارن. این ویدیو برای دوستانیه که تازه دستگاه فانکشن ژنراتور رو تهیه کردن و یا دستگاه رو از قبل دارن ولی هنوز از اون استفاده نکردن. داشتن دستگاه یک چیزه، استفاده درست از اون یه چیز دیگه. اگر کار با دستگاه ها رو یاد بگیرید دیگه از اونها استفاده میکنید، چه اسیلوسکوپ، چه فانکشن ژنراتور یا هر دستگاه دیگه. یعنی دیگه به عنوان دکور روی میزتون نیست. مهمترین چیزم در اینجا زمانه. این دستگاه ها زمان رو براتون صرفه جویی میکنن. اول براتون بگم که فانکشن ژنراتور چه فرقی با سیگنال ژنراتور داره. در دستگاه فانکشن ژنراتور ما میتونیم شکل موجهای مختلف رو داشته باشیم. سینوسی، مربعی، رمپ، نویز یا شکل موجهایی که بتونیم خودمون بسازیم. ولی تو سیگنال ژنراتور شکل موجها محدوده. هر دوتا دارن یه کار میکنن ولی فانکشن ژنراتور خروجی های بیشتر و تنظیمات بیشتری داره. اینم براتون بگم اگر شما فانکشن ژنراتور دارید اصول کار تمامی این دستگاه ها یکسانه. احتمال داره دکمه‌ش اینجا نباشه، جای دیگه باشه، یا منوی تنظیماتش جای دیگه باشه، ولی تمامی این دستگاه ها قراره بر ما شکل موج تولید کنن. من در ادامه این دستگاه رو براتون شرح میدم و بعداً آزمایش رو با هم انجام میدیم. حالا فرض میگیریم که شما یک دستگاه فانکشن ژنراتور یا سیگنال ژنراتور قدیمی دارید. احتمال داره توش دستور آفست باشه، سینکرونایز رو داشته باشه، ولی صفحه نمایش نداشته باشه. این دلیل نمیشه که گزینه‌ها کار نکنن. فقط شما به صورت دیداری یا بصری نمیتونید گزینه‌ها رو ببینید، ولی دستگاه داره کار خودش رو انجام میده. داشتن اسیلوسکوپه که به ما کمک میکنه شکل موج رو عملاً ببینیم. کار با دستگاه فانکشن ژنراتور برخلاف اون چیزی که تصور میشه خیلی راحته. کمی دقت بفرمایید، به راحتی یاد میگیرید. اگر جوان هستید که عالیه، یک بار این ویدیو رو ببینید طرز کار دستگاه رو یاد میگیرید. اگه کمی سنتون بالاتره شاید نیازه که یک بار دیگه ویدیو رو مرور کنید. خب اول بریم گزینه‌های دستگاه رو یاد بگیریم و بعداً به کمک اسیلوسکوپ و این 2 مولتی متر بعضی از گزینه‌ها رو دقیقاً با هم بررسی کنیم. این دستگاه فانکشن ژنراتور. برای روشن کردن دستگاه این دکمه رو فشار میدیم. این دکمه به صورت مکانیکیه. برای اینکه بتونیم شکل موج‌ها رو عوض کنیم از این دکمه‌ها استفاده می‌کنیم. الان رو شکل موج سینوسیه. من یکی دیگر رو فشار میدم، مثلا این مربعی. شکل موج اینجا نشون داده میشه، دکمه‌ش هم هایلایت میشه. بس دکمه‌هایی که در اینجا هست شکل موج عوض میکنه. این نویزه و این آربیتراری هست، یعنی شکل موج دلخواه. یکی روش بزنم، رو نویزم میزنم، اینا رو اسیلوسکوپ بررسی میکنیم. دوباره برمیگردم سینوسی. شما وقتی یک شکل موج رو انتخاب کنید گزینه‌ها در اینجا نشون داده میشه. کلیدهای متناظر داره که خط کشیده اومده روش، هایلایت شده. وقتی 2 گزینه داره یعنی با فشار این دکمه هر 2 رو میتونید انتخاب کنید. تغییرات به صورت چشمک زن یا فلشر دیده میشه. مثلا اینجا نوشته فرکانس F1، یک بار دیگه میزنم نوشت پریود. حالا نوشته دامنه امپلیتیود، یه بار دیگه فشار بدم نوشته های لول. اینجا هم نوشته آفست و لو لول که قراره اینا رو با هم یاد بگیریم. دوباره برمیگردم فرکانس. بس گزینه های اینجا مشخص شد. حالا اینا چیه؟ اگر من بخوام یک فرکانس دلخواه، یک مقدار دلخواه رو بدم، ما برای تغییر مقدار باید این دکمه رو بچرخونیم. الان رو 50، اجازه بدیم ببرم رو فرکانس 20 هرتز شد، 30 هرتز، دوباره 20. حالا این دکمه رو اینجا میزنم، رفت عدد کناری 21 22. بس این اعداد رو میتونیم تغییر بدیم.
دوباره میذارمش رو 20. تو هر بخشی که باشیم بخوایم تنظیم دقیق بدیم از اینجا استفاده میکنیم. کیپد عدد رو میزنم مثلا 5 6 9. چون روی فرکانس بودم نوشت هرتز، کیلو هرتز، مگا هرتز. در اینجا نوشته next page، یعنی اگه F4 رو بزنم میرم صفحه بعد، میلی و میکرو. دوباره میتونم برگردم عقب، دکمه پری پیج. بس در اینجا میتونم واحد رو انتخاب کنم، 569 میذارم هرتز. بلا فاصله تغییرات رو اعمال میکنم. پس این دکمه ها رو یاد گرفتیم، کیپد رو هم یاد گرفتیم، دکمه تغییر اعداد و حرکت در اعداد. تموم شد دیگه، هیچی نداره. دکمه سیو برای سیو کردن شکل موجاست. یوتیلیتی به ما کمک میکنه گزینه ها رو تغییر بدیم و هلپ یا همون آموزش یا راهنمای برنامه است. حالا من یوتیلیتی رو میزنم، نوشت دیسپلی استارت آپ، نوشته روشنایی 100%. نگاه کنید 0. میتونم تغییرش بدم. میذارمش رو 70 تا بهتر دیده بشه. بس گزینه‌هایی که اینجا هست رو میشه تغییر داد. غالبا ما با اینا کار نداریم. اول باید خود دستکار رو یاد بگیریم. بعداً میتونید اگر تمایل داشتید گزینه‌ها رو تغییر بدید. خب دکمه بک رو میزنم رو F5. برگرده. خب حالا برای اینکه خروجی فعال بشه این دکمه الان آبی رنگه. فشار میدم. غیر فعال شد. صدای رله هم اومد. یه بار دیگه میزنم. الان خروجی فعال. الان میخوام فرکانس رو تغییر بدم. 569 میخوام بذارم 20 هرتز. بس عدد رو میزنم 20 میذارم هرتز. یعنی دیگه نیازی نیست من این ولوم رو دائم بچرخونم. حالا بریم تو بخش خروجی. یه عدد اینجا نوشته 50 اوم. ما میدونیم جریان فانکشن ژنراتور محدوده. استفاده از ولتاژهای بالا یا جریانهای بالا ممکنه دستگاه رو خراب کنه. این دستگاه میتونه تو موج سینوسی تا 25 ولت به ما بده. به یاد داشته باشید که زمین فانکشن ژنراتور یا همین بخش فلزی به ارت برق شهر متصله. به خاطر همین اتصال اشتباه به مدارای قدرت میتونه اتصال کوتاه ایجاد کنه و دستگاه رو آسیب بزنه. همیشه قبل از اینکه پروب ها رو وصل کنیم باید دقت کنیم که خروجی پروب رو به کجا میزنیم. این دستگاه تک کانال است، یعنی فقط یک خروجی داره. این خروجی سینک هستش. ما میدونیم سینک یک خروجی کمکی رو فانکشن ژنراتوره. یک سیگنال مرجع همزمان با موج اصلی به ما میده. از این خروجی برای همزمان سازی اسیلوسکوپ استفاده میکنیم. من قبلا برای این ویدیو گذاشتم. همین دستگاه 4121 در انتهاش نوشته A میتونه به ما 10 وات خروجی بده. یعنی داخل دستگاه یک آمپلیفایر هست که برای راه اندازی مدار قدرت میتونیم از اون استفاده کنیم. یعنی جریان خیلی بالایی به ما میده. ما به کمک این فانکشن ژنراتور هم میتونیم شکل موج‌ها رو تغییر بدیم، هم میتونیم دامنه یا ولتاژ پیک تو پیک رو افزایش بدیم. خب برگردیم به اینجا 50 اوم. ما میدونیم فانکشن ژنراتورها معمولا دارای یک مقاومت داخلی 50 اوم سری با خروجی هستن. این برای اینه که بتونه تطبیق امپدانس استاندارد رو برای ما ایجاد کنه. وقتی ما این خروجی رو به یک بار هایزد مثلا گیت ماسفت وصل کنیم، ولتاژی که روی گیت ظاهر میشه تقریبا همون ولتاژ تنظیم شده روی دستگاه است. کجا؟ تو بخش امپلیتیود 5 ولت. البته یک مثال. حالا اگر ما این خروجی رو به یک بار یا لود 50 اوم وصل کنیم، به دلیل افت روی مقاومت داخلی ولتاژ نصف میشه. البته در بیشتر فانکشن ژنراتور شما این 50 اوم رو اینجا میبینید. خب این ولتاژ چیه؟ همون ولتاژ پیک تو پیکه. نوشته VPP، یعنی از بالاترین نقطه تا پایینترین نقطه. حالا چه چیزهایی رو ما میخوایم بررسی کنیم؟ گزینه‌هایی رو که میگم به خاطر داشته باشید، چون میخوام بعداً اسیلوسکوپ هم همراه این نمایش بدم. چیزی که برای ما مهمه اول فرکانسه که در اینجا دیده میشه، فعلا نوشته 20. بخش پریود همون زمانی که فعلا تو این آزمایش‌ها استفاده نمی‌کنیم. دومین گزینه امپلیتیود هستش، ولتاژ پیک تو پیک. این خیلی مهمه. در اینجا یک ولتاژ دیگه هم هست، نوشته های لول، در اینجا نوشته لو لول، یعنی مقداری که در این بالا دیده میشه. این خط مرجع خیلی مهمه و در ادامه براتون میگم.
و این بخش پایین که شده لو لول، یعنی 2.5 ولت بالا 2.5 ولت پایین. این دوتا گزینه رو خیلی کار داریم. گزینه بعدی که همزمان با این دوتا کار میکنه گزینه آفست هست. های لول اینجاست، لو لول پایینه، آفست هم همینجاست. این آفست نوشته 0 ولت. آفست یعنی که ما بتونیم یک ولتاژی رو اضافه یا کم کنیم تا این نمودار که فعلا حول محور 0 هست به سمت بالا بره یا پایین. اینو میخوایم رو مولتیمتر هم بررسی کنیم. ما این تنظیمات رو میتونیم رو هر شکل موجی ببینیم، ولی به نظر من چون ما بیشتر با موج مربعی کار میکنیم رو این راحت تر میشه یاد گرفت. خب حالا بریم آزمایش رو انجام بدیم. خب قبل از که آزمایش رو شروع کنیم بگم اتصالات رو چطور برقرار کردم. این 4 تا دستگاه مستقیما به هم وصلن، یعنی خروجی فانکشن ژنراتور روی مولتیمتر، اسیلوسکوپ هم روی مولتیمتر. به چه حالت؟ این پراپ های مولتیمتره و اینم فانکشن ژنراتور، مثبتش رو مثبت، منفیش رو منفی. مولتیمتر دومم به همین حالت. حالا اسیلوسکوپ چی؟ خروجی اسیلوسکوپ روی پراپ قرمز اینجا، منفیش هم وصل کردم اینجا. پس دستگاه ها به طور مستقیم به هم متصلن. قبل از که آزمایش رو انجام بدیم باید چند تا تنظیم رو اجرا کنیم. اولین چیزی که ما باید بدونیم خط مرجعه. این خط مرجع در این آزمایش. مرجع یعنی این که ما ولتاژ رو نسبت به چه چیزی بسنجیم. حالا باید اسیلوسکوپ رو تنظیم کنیم. رو چنل وام میزنم. کوپلینگ رو میذارم در حالت DC که الان روی DC هست. یعنی اگر من یک ولتاژی بهش بدم، ولتاژ مثبت یا منفی، این شکل موج با توجه به ولتاژ میره به سمت بالا یا میاد پایین، همون ولتاژ آفست. ولی اگر کوپلینگ در حالت AC باشه ما اینو نمیتونیم ببینیم. دومین نکته‌ای که باید بدونیم ولتاژ پیک تو پیکه. در اینجا نوشته امپلیتیود 5 ولت پیک تو پیک، یعنی از اینجا تا اینجا 5 ولته. 2.5 ولت پایینه، 2.5 ولت بالا. بالایی میشه مثبت، پایینی میشه منفی. حالا اگه در اینجا دقت بفرمایید آفست نوشته 0. این مولتیمتر دیسیه، این مولتیمتر AC. تو مدارات آنالوگ مثل آمپلیفایرها اگر ما روی سیگنال ولتاژ آفست داشته باشیم، در اینجا فعلا آفست 0. مولتیمتر نمیتونه به صورت همزمان هم سیگنال و هم آفست رو نشون بده. شما در اینجا دارید میبینید DC رو زده 0 در حالی که AC رو زده 2.5 ولت. یعنی این ولتاژ پیک تو پیک رو نصف کرده و اینجا داره نشون میده. ما هیچ ولتاژ آفست اینجا نداشتیم. DC 0. تو این حالت اگر ما بخوایم به کمک مولتیمتر سیگنال رو اندازه بگیریم، رو DC باید بذاریمش یا روی AC. حالا همین رو بررسی میکنیم. من تغییرات رو در اینجا اعمال میکنم، شما به اسیلوسکوپ دقت بفرمایید. موج مربعی هست، فرکانس 20. در اینجا نوشته دامنه یا امپلیتیود 5 ولت پیک تو پیک. اینو میخوام افزایش بدم. 6 7 8. در حالت AC نوشت 4 ولت. شکل موج هم دارید میبینید. یعنی چه اتفاقی افتاد؟ 4 ولت افتاده بالا، 4 ولت منفی افتاده پایین. جمع اینا میشه 8. توی AC نصف کرد و نوشت 4 ولت. حالا میرم رو های لول. همینو داره به ما نشون میده. میگه های لول 4 ولت، لو لول 4 ولت. ولی همچنان DC 0. پس اگه شما بیاید این سیگنال اندازه بگیرید رو DC به شما میده 0. ولی رو AC بهتون میگه 4 ولت. حالا فرض میگیریم طراح اومده آفست داده. آفست یعنی چی؟ به اسیلوسکوپ دقت بفرمایید. دوباره برمیگردم امپلیتیود، نوشت آفست. میرم رو آفست. ما 8 ولت رو داریم. آفست رو اضافه میکنم 1 ولت. دقت بفرمایید تو DC نوشت 1 ولت ولی AC همچنان 4 ولته. شکل موج کمی رفت بالا. میبرم بالاتر. 2 ولت، 3 ولت در اینجا دیده میشه و 4 ولت. شکل موج کاملا رفت بالا. حالا به نظر شما اگر من بخوام اون سیگنال رو اندازه بگیرم، مولتیمتر رو DC بذارم یا رو AC؟ ما تو این حالت همچنان 4 ولت هم DC داریم هم AC. حالا برگردم های لول، نوشت 8 ولت همچنان پیک تو پیک ولی 4 ولت آفست. لو لول میزنم 0.
یعنی کل شکل موج رو کشیده بالا. اینو کجا میبینیم؟ روی اسیلوسکوپ. اگه کوچیکش کنم به خوبی دیده میشه. حالا تو همین حالت من میخوام لو لول رو، بخشی که باید سیگنال زیر محور مرجع بیاد، افزایش بدم. -1 ولت، 2 ولت، 3 ولت، -4 ولت. روی اسیلوسکوپ ما 8 ولت رو به صورت پیک تو پیک داریم، ولی 8 ولت رو آورده پایین، زیر محور قرار داده. چقدر؟ -4 تا. ولی چرا -4 نیست؟ حالا میام رو های لول، نوشته 2 ولت آفست. درسته من -4 دادم، ولی 2 ولت آفسته و کل ولتاژ شده 12 به جای 8. پس اگر برگردم دوباره رو آفست، ببینیم 2 ولت در اینجا داریم، -4 ولت هم اینجا. پس 8 به علاوه 4 شده 12. حالا لو لول رو میکنم 0. میرم رو امپلیتیود، دقت بفرمایید همچنان رو 8 ولت موندم. حالا برای اینکه بتونیم شکل موج رو روی محور قرار بدیم، من آفست رو باید بردارم. میام رو آفست، کنمش 0. شکل موج اومد روی محور قرار گرفت. همچنان 8 ولته، ولی خروجی دیسیش 0. 4 ولت مثبت بالا، 4 ولت منفی پایین. میانگین این میشه 0 ولت دیسی. حالا برم رو موج سینوسی. همون تنظیمات برقراره. ما فرکانس 20 رو داریم، امپلیتیود یا دامن 8 ولته. این های لول 4 تا، لو لول -4 تا. حالا میرم رو آفست، 0 هستش. پس دامن 8، آفست 0. شکل موج در مرکزه. آفست رو افزایش میدم. به مولتیمتر هم دقت بفرمایید. 0، 2 و 8 حدوداً 3. آفست رو میبرم بالا. 4 ولت. در اینجا نوشت تو موج سینوسی ما 4 ولت دیسی داریم، در حالی که ایسیش 2 و 8 یا همون 3 ولته. کمی کاهش داره، حدود 1 ولت. اون مربوط به فانکشن ژنراتور، جریانش و مقاومت داخلیه. تا اینجا همه چی درست بود. تو فرکانس 20 شما ولتاژ AC رو به کمک مولتیمتر پیدا کردید. فرض میگیریم که اصلا آفست هم نیست. حالا اگه من فرکانس رو بالا ببرم، مولتیمتر میتونه این ولتاژ رو بده یا نه؟ برای راحتی کار دوباره میبرمش رو حالت مربعی. بس ولتاژ پیک تو پیک 8 ولت، 4 ولت اینجا، 4 ولت هم آفست. حالا فرکانس رو میبرم بالا. میزنم 50 کیلوهرتز. اسیلوسکوپ رو میزنم آتو. خب دقت بفرمایید. ولتاژ دیسی رو دارم میبینم. همچنان 4 ولت هست. چون ما آفست 4 دادیم. ولی ایسی شد 0. پس تو فرکانس های بالا مولتیمتر نمیتونه اندازه گیری کنه. پس شما اگر به کمک مولتیمتر، چه حالت AC چه DC، به طور همزمان که نمیتونه، داریم سیگنال ها رو اندازه گیری میکنیم، اولا باید بدونیم مقدار آفست، لو لول، های لول و اینکه تو چه فرکانسی هست. حالا من اینجا روی هرتز میزنم. فعلا 0. ولتاژ پیک تو پیک. کاهش میدم. آفست رو هم کاهش میدم. در اینجا داره به ما نشون میده. یعنی وقتی ولتاژ پیک تو پیک هم بالا باشه، بازم مولتیمتر نمیتونه فرکانس رو به درستی به ما نشون بده. خب تا اینجا دیگه متوجه شدیم. سیگنال هایی که در یک مدار وجود داره، با توجه به طراحی مدار میتونه گزینه های مختلفی داشته باشه. مولتیمتر به تنهایی نمیتونه نشون بده. بهترین ابزاری که میتونه سیگنال ها رو دقیق اندازه‌گیری کنه، اسیلوسکوپ است. حالا موضوع آخر. اگر فانکشن ژنراتور دارید، اسیلوسکوپ هم دارید، حتما از این دستگاه ها استفاده کنید. دستگاه رو به هم متصل کنید، گزینه ها رو تغییر بدید و نتایج رو اسیلوسکوپ ببینید. مولتیمتر هم که دارید، مولتیمتر رو بهش متصل کنید، ببینید چه تغییراتی در AC و DC تو هر شکل موج میتونید ببینید. ممنونم که این ویدیو رو هم نگاه کردید.